این سمنک نوروزی میگن خدا جان با نوروز دیگه با برسانه همیشه سمنک بخوریم. الله اکبر. تو الان خیلی آوش هم خیلی میبروه کی؟ همین خیلی نگاه کن. همین خیلی آوش میبروه کی؟ نگاه. آنها. قریب علاقه تیار شده است اینجا. قریب. انا که دو نمود میکنی. یک نمودش ای برای دیگده میکنی با یک نمود دیگه رنگی کلچه میکنم. سلام و درود به پایان به کل هموطنان به کل فارزبانان روی دنیا. روز همگی بخیر و شادی باشد. امروز هوا کم ابرناک بارانی روزی تماشا روزی هست که فقط حلاوت ببرید. و اینجا در گندم ای برادرای عزیز بچه خلا ای گندم چند نمود او خود میشه؟ 4 نمود. چخیر؟ یکم آرد میکنیم نان میکنیم نان میشه ای گندم نان میشه. نان میشه. یک خوراک. دوم خوراک میشه گندم کوفته. گندم کوفته. دالدا. دالدا. سوم خوراک چی انکو؟ سوم خود تو 4 تا گفتی. آنها که اومدم این خیلی چهارم سال میکنیم اومدم بگی. سمنک میگن. آنها که سمنک اینه بسم الله الرحمن الرحیم. رشته رو دیده است نمی سفید همین. حاجی من طرز تیار کردنش هم با شما نشون میدم. سمنک میکنی. سمنکی دگی. میگن که سمنک در دگ ما دفچه زنیم. دیگران در خواب ما کفچه زنیم. ما وریانت همین چیز تا دهقانیش هم میگیریم. اوغرق قطعی میکویمش. هسته که هم اصرافکا میگذروننش. با هسته هر نمودو هسته این خیلی میگیریم. این خیلی در اوغرق میندازیم. این خیلی در اوغرق میندازیم. اوغرق میکویشنم. کوفته کی بود کردی؟ ایرانی خیلی میبونی. ایرانی خیلی در این چاپا میکنی. دیده اینه برادرها. آنها که در الگ میگیری میگویی انمی اوش در آن میروه. این باجش هم میگیری در اینه نگاه کنی باجش هست. باجه میگیم وقت. اینا که اوش هم میرزی اینه دیده باش. اینا گندم آده نشید. او انمی اوش سمنک میشه اوش. ارد اوش سمنک میشه. آنها که دو نمود میکنی. یک نمودش ای برای دیگده میکنی با یک نمود دیگه رنگی کلچه میکنم. رنگی کلچه میکنم اون نمودش هم هست. در نمود هازی سمنکی رنگی نون هم هست رنگی حولا هم هست. ملکت نمود سربیجن خمیر هم میمونه این خمیر هم میکنم. روغن میرود درش ایقا ارد میرود بنا شیره گندم من کارو سر میکنم. نمی شیره گندم تازه نمی شیره گندم. بسم الله الرحمن الرحیم. من دوستای عزیز الان وقتی سر رو دیر دیگه که پاکشید روغن هم میریزی. همه روغن که ریختی از هم نیمش هم میریزیم تا ممکن که هم یا 5 تیره براوه. همه که سمنه که میاریم حالا که باشو پیشتا بسم الله الرحمن الرحیم. اینا برو کف گیرو بیارید. کف گیرو مالا. بسم الله الرحمن الرحیم. بعد برام سمنه کویا. من اگه یادتا سکرت هم داره بگیم خطا نمیکنم که هم سکرت هر آدم هر خیلی فکر میکنه. هر آدم میگه این وقتی سنگ مینداختن من اگه کار شرک میکنن این تو نکنی نمیفهمی او را یا چکل میپرتن 7 تا 5 تا 3 تا او فرق نداره. من حاضرها چهارمغز میندازم. برای چی؟ برای که حالی همین سخت شدن میگیره و چهارمغز چیکار میکنه؟ همین کفگیرده آسان میکنه تک همین این خیلی کردی و چهارمغزات کفتن میگیرن مخصوص برای همین های تمام اون یگا
رول بازی نمیکردم هم چورمغز انا خیلی ایتا کوفتن میگیری که نه چطفانه که چورمغز بریم میگفتم که ما اگر ایتا نگیری کو هم چورمغزو نه کو انشایم تا فهمه سوزا اینو بیار کپ گیرم کپ گیرم کوفتن میگن خیلی کوفتن میگه انا همو گپسو من درده ما دفچه زنیم دیگران در خواب ما دفچه زنیم تا سهران آخری میکنیم یک شب تیار میشه اینو سفید های همین با مثل هاولو سخت سیادیق میشه بیارین چورمغز بیارین بدازین و کوفتن دا آسانی میتم وقتی که میکنی باید میکنم روغن همین شیره گندم آرد این همه کوفتن مونونی میچند کنتن سمانه که دیگی هستایی بود سمانه که دگدونی یا در دگدون هم هستن میپذیرن سالهای پیش ما در یاد ما هستایی که نان هم میپختن خاکستر هم میگرفتیم و بعد در تک خاکستر در جای گرمش میموندیم شروع تازه که شتا ورنه بیو انا خلاصه گا یا خیلی آدم میگن 5 تا بوداز یا خیلی آدم میگن 4 تا بوداز یا خیلی آدم میگن 7 تا بوداز 7 سین و 7 شین و همش کمپیر افسانه ای همین چند تکی باشه این تکی دک نچسبه تمام چند تکی میندازی انداختم میگیم ما اینا این چورمغزا تا سبوکای چورمغزا اختیاری این نمیشه آقا چورمغز ترش این سبوکای ما چورمغزای تاجیکی که ما بیاریم این خیتایی بوردیم برای هم چخیل بیاریم یا چند چخیل بشویم آنیاش علاقه تیار کردیم ایش نونی میشه سومانگی نونی آنیاش علاقه تیار کردیم اینجا در خیلی نونیش تیار کردیم اینجا دیگ ولی انشاءالله که تیار بشید با شما نشون میدیم نشی بیا جان چکیلا رو بیارن چکیل میشه چکیل چکیلا میشه اون وقت زمین بودن که دیری کاسه کسی دو دیو یا ما کمپیر افسونه من از اون باید ندارم این نگاه این چکیل دیگه درق کده برای کفتن اصول میشه وقت چکیل میشه نگاه خلاصه اگر تا شما میکنی آنها میکنی قریب علاقه تیار شده است اینجا قریب سمارنگی نه گوش برامده است اینجا خیلی کفتن میگیریم این کدوکه روزا داره یا نه روزا خره آن یک کاسه به شما دمیتون به چشم کم ازش چخیل آمده مایلی یک کاسه بیاریم یک کاسه چک بیاریم این خیلی کفتن میگیریم ما شبنم هم بیا بردیم ما دست چی بشیم نه نهار خوشم اومده معلوم ایده حالا این تاکیدی که مونده این تاکیدی که تونه و غوصر شد تمام که برای جانکان برای خواهرکان برای دخترکان باید برون بخرم بسم الله
تنکه میگم این بسکن نسوزن آه لبا انا که بیایی اینجا بیایی هی نگاه چه خورده سن شیرین های چه خیلی ها سازه اوخی ها سازه جوشه بلا جوشیده است ایشم قریب که تیار شده و سفید چرنگ سیاه می شود تو میبینی نانیش ندیده نانیش بعد خواب کنه پخته ویرن و اکیره در دکدون نه اکون الو کن تستره سالای پیش آچا جان شما بودین که در دکدون و در هرچی میبکته نه آچا؟ لیکن سالای پیش شما در دکدون و در هر جا میبکته نه یکم کلی و در دخوفکه آخی میکنه در دکدان کلچه میشید او خوبه اکی ای ناتونستن ای دکدان دکی نمیتونن ای وقتا یاشو منو باید در چی میکنن در دخوفکه در آیا؟ دخوفکه میمونه او را نگاه اینه تو وقتی تو دکدان رو بکردم حالی اکو ما توبو اینه باشه کم نیست رحمت الو پاس سسترک آخران دو با میچسته اینه خیلی خولای باری هم زور های خولای باری هم میگن اینه نگاه این 5-50 هنر اینه اینه این سمنک نوروزی میگن خدا جان با نوروزی دیگه با برستانه همه خیلی سمنک بخوریم الله اکبر